سلام دوستان عزیز، حالتون چطوره؟ من احمد هستم و خوش اومدید به یه ویدیو دیگه. ویدیو امروزمون یه خورده خارج از بحث چیزه، بحث بازی و کالاف و ایناست. من به یکی از یوتیوبرها پیام دادم، مثلا یه ویدیویی گذاشته بود اگه اکانت نداری بیا من به اکانت کارم لجند میدم و اینجور چیزا. در ادامه ویدیوشو میذارم میبینید. این خودشه تعداد سابقه منم براتون گذاشتم. حالا چت و سلام داشت، اکانت میدی و اینجور چیزا، یه عکس خیلی خفن فرستاده. بعد رفتم داخل این تلاینش عضو شدم، بعد میگه شماره دادم، بعد میگه باش آن باش، یه کد براتون میاد. نامرد رفته بود تلگرام من هک کرده بود. بعد نمیدونم واقعا باید به اینا چی گفت. شما خودتون داخل کامنت ها بهش بگین لطفاً اینا رو حمایت نکنین، چون از خودتون کلاهبرداری میکنن. شاید یه کسی یه نامه ای داشته، اصلا نامه حالا میگم یه ذره چیز شد. آره اینجوریه آقا، نگاه کنین. الان اینم آیدیشه، قشنگ نگاه کنین با اون اولیه قشنگ. الان من میذارمش روی صفحه دیگه، جفت آیدیا رو. بعد بهشون اعتماد نکنین، سابشون نکنین. نمیگم من ساب، بعد داداشگونم من نمیگم منو ساب کنین. اگه شد منم یه حمایتی بشم، ولی من دارم بهتون میگم که سمت این آدمای کلاهبردار نرین، سابشون نکنین، نذاری حمایت بشن. خیلی از آدمای دیگه هستن که بازیشون بهتر از این هست ولی حمایت نمیشه. لایک و فراموشت نشه. بابای.